چی عجیب و غیر قابل باور سیتا قاسمی هنرمند مشهور افغان در کشور آلمان، اما به چی دلیل این خبر حقیقت داشته است و یا هم خیر؟ آیا با واقعیت سیتا قاسمی با مرد آلمانی ازدواج کرده بود؟ دلیل ازدواج دوم سیتا قاسمی چیست؟ شوهر اول سیتا قاسمی کیست؟ در کجا زندگی میکند؟ مصروف چی کار باری بود؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلامتی نثار تک تک شما دوزارار نهایت ارجمند کانال دنیا اینفو. شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب دیدن این کانال. برای محتاج بیشتر از کانال دنیا اینفو علامت سابسکرایب را فشار دهید تا بیننده ویدیوهای جذاب و دیدنی کانال دنیا اینفو باشید. سیتا قاسمی هنرمند جوان، چهره شناخته شده و مطرح در میان هنرمندان افغانستان، علاقه‌مندان و دوستداران خاص خودش را داشته است. این هنرمند محبوب و مطرح توانست در مدت خیلی کوتاهی دل میلیون‌ها افغان را از آن خود کند. عاشقانه هنر موسیقیش را به پیش میبرد. برنامه‌های هنر موسیقیش مورد حمایت گسترده افغان‌ها قرار میگیرد. این دختر خانم هنرمند در کشور آلمان زندگی میکند. از سال 2006 بدین طرف آهنگ می‌سراید. آهنگ‌هایش گاهی عاشقانه و گاهی هم میهنی میباشد و زبان‌های شیرین پشتو و دری تاکنون آهنگ سروده است. سیتا ازدواج کرده بود، ولی ازدواج اولش ناموفق بوده است. از همسرش جدا شده است و دارای 2 دختر میباشد. تصاویرش در صفحات مجازی چند پیش به نشر میرسید که وی با یک پسر آلمان در کشور جرمنی نامزد شده است، اما این خبرها کاملا دروغ و بی‌بنیاد بوده است. سیتا قاسمی کاملا از راه هنر موسیقیش به دور است. آهنگ جدید نداشته است. تصاویرش در صفحات مجازی منتشر می شود که این هنرمند وفات کرده است و دلیل وفاتش خودکشی می باشد، اما کاملا این خبرها دروغ و بی‌بنیاد است. شایعات صفحات مجازی است. من آرزوی موفقیت، کامیابی و سعادت برای سیتا قاسمی با جمعی از هنرمندان افغان از بارگاه عزت العزال تمنا دارم. دوستداران و همراهان نهایت ارجمند کانال دنیا اینفو، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و دوستان سیتا قاسمی به اشتراک بگذارید. اگر دوست دارید عضو کانال دنیا اینفو باشید، پس برای حمایت بیشتر از این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال من را از دست ندهید. تا درود دیگر، بدرود.